الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على إمام الموحدين الذي بعث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله سبحانه وتعالى این حلقه 36 از آموزش توحید است و ان شاء الله تعالی در این حلقه به شما طائفه هایی که مخالف اهل توحید هستند و توحید را خطا فهمیدند بیان می نماییم. برادرانم و خواهران موحدم، الحمدلله که در این 35 حلقه گذشته به شما فهمی درست و صحیح توحید، فهمی که موافق قرآن و سنت و اجماع صحابه رضی الله عنهم است به شما فهمانیده شد، بیان کرده شد و شما فهمیدید که توحید در لغت، در اصطلاح چی معنی دارد و تقسیمات توحید در نزد اهل سنت چگونه است. بارک الله فیکم. و به شما بیان گشت که توحید این یکتاپرستی الله سبحانه و تعالی و کفر بر طاغوت و براءت جستن از شرک و مشرکین است. بارک الله فیکم. اما بسیار فهمهای خطا در فهم توحید نیز وجود دارد که ما به شما کوشش میکنیم که همه اونها را در یک چند حلقه بیان بکنیم. یک طائفه مشرکه، یک طائفه از طائفه های شرک گمان نمودند که توحید فقط این ربوبیت است و اعتقاد کردن به همین ربوبیت است. گفتند که هر کسی که اعتقاد میکند که لا رب الا الله، یعنی هر کسی اعتقاد میکند که رب این الله است، خالق این الله است، هیچ خالقی بجز الله وجود ندارد، با همین سخنش موحد می شود و از اهل لا اله الا الله و از اهل توحید می شود. گرچنده که قبر پرست شود یا که استغاثه با مردگان بکند، سبحان الله، اونها اعتقاد کردند که قبر پرستی و مرده پرستی و غیر الله پرستی و به غیر الله عبادت کردن این شرک نیست. چرا که این عبادت نیست. اونها گفتند سجده کردن و نماز خواندن این عبادت نیست، دعا کردن این عبادت نیست. برای همین هر چیزی که عبادت نیست، همین چیزی عبادت نبوده را به غیر الله صرف کنیدم شرک نیست، بوکه ندارد. گفتند اونها گفتند فقط توحید ربوبیت است، یعنی الله را خالق و رازق بودنش را دانید، تمام شما مسلمانید. گفتند و همه اون عبادت هایی که واجب است که به الله انجام دهید، اما این طائفه مشرکه آمد و به غیر الله انجام داد. این جاهلان فراموش کردند که کفار عرب، آنانی که در زمان رسول اکرم صلی الله علیه و سلم زندگی میکردند، مشرکان عرب، ابو جهل و ابو لهب و عتبه و شیبه و ربیعه و ابو طالب و دیگر از مشرکین که پیامبر صلی الله علیه و سلم با آنها جنگیدند، آنها را به قتل رساندند، آنها را بعد از مردنش جهنمی گفتند. همه اون مشرکانی که در حالت شرک وفات کردند، با رسول الله جنگیدند و مردند و جهنمی شدند، اونها این نمود توحید را، توحید ربوبیت را اقرار میکردند، قبول داشتند. اقرار میکردن این مشرکین، ابو جهل و ابو طالب و ابو لهب و دیگر دشمنان رسول اکرم صلی الله علیه و سلم اقرار میکردن که الله تنها خودش خالق است، تنها خودش مالک است، تنها خودش رزق میدهد، نافع است و ضار است، منفعت دهنده است و ضرر رساننده، تنها الله است و در دست الله تمام چیز است. و این حادثه را و این قصه مشرکین را به ما که خبر میدهد؟ به ما که خبر داد که مشرکین زمان رسول اکرم صلی الله علیه و سلم توحید ربوبیت را اقرار میکردند. رسول الله و خود الله سبحانه و تعالی در قرآن در یک چند آیت ها آمده است.
نظر بکنید به آیت 87 سوره الزخرف. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ولئن سألتهم من خلقهم لیقولن الله فأنی یؤفکون. اگر سوال بکنید این مشرکان را که در زمان پیامبر صلی الله علیه و آله هستند، همون مشرکان را سوال کنید که اونها را کی خلق کرده است، میگویند حتما میگن که الله. سبحان الله. همون مشرکایی که پیامبر صلی الله علیه و آله اونها را مشرک میگفتند، اونها با همراهی اونها جنگیدند، بعد از مرگشان اونها را جهنمی گفتند، رسول الله صلی الله علیه و آله میدانستند که این مشرکان الله خالق میگفت، اما با این مسلمان نمیشود. فقط الله خالق گوید و عبادت بغیر الله انجام دهید، با این آدم مسلمان نمیشود. باید همه نمود توحید اقرار کرد. فقط یک نمودش ربوبیت نه، بلکه الوهیت، اسماء و صفات، توحید متابعت، توحید حکم، توحید الدعاء، توحید التوکل، توحید المحبه، توحید الخوف، تمام نمود. در سوره مؤمنون آیت 84 و 89 الله سبحانه و تعالی ذکر میکند و میگوید قل لمن الارض و من فیها ان کنتم تعلمون. بگو ای محمد صلی الله علیه و سلم به همین مشرکین که این زمین و هر آن چیزی که در بالای این زمین است از آن کی هست، اگر بدانید بگوید ای مشرکین. مشرکان زود به پیامبر صلی الله علیه و سلم جواب میدادند و میگفتند که الله، این زمین و هر آن چیزی که در بالای این زمین است از آن الله هست. میگفت کی این سخن میگفت؟ مشرکای که با رسول الله صلی الله علیه و سلم می جنگیدن، لیکن الله اقرار میکردن در مسئله ربوبیت. قل افلا تذکرون. بگو که آیا بعد از این هم نمیفهمید؟ قل من رب السماوات السبع و رب العرش العظیم. بگو ای محمد به مشرکا که رب این آسمان های 7 طبقه و رب عرش عظیم کیست؟ مشرکا یک بار جواب میدادند به پیامبر صلی الله علیه و سلم، میگفتند که سیقولون لله، الله است. آسمان های 7 گانه و رب عرش عظیم این الله است. قل افلا تتقون. بگوی محمد صلی الله علیه و سلم که آیا از الله نمیترسید؟ قل من بیدی ملکوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه ان کنتم تعلمون سيقولون لله. این آیت‌ها دلالت میکند که مشرکین قریش، مشرکینی که در زمان پیامبر صلی الله علیه و سلم بودند، توحید ربوبیت را اقرار میکردند، اما مشکلی آنها، کفر آنها، شرک آنها در کجا بود؟ الله سبحانه و تعالی خبر میدهد که مشرکان قریش، مشرکانی که در زمان پیامبر صلی الله علیه و سلم بودند، شرکشان در طلب بود، یعنی در حالت طلب کردن از غیر الله طلب میکردند. شرکشان در واسطه قرار دادن بود. واسطه بگویم میانرو، بین خودشان و بین الله میانرو قرار میدادند، واسطه قرار میدادند، پسریدنیک قرار میدادند. میگفتند که ما راست الله دعا کرده، راست به الله عبادت کرده، راست به الله دعا کرده نمیتوانیم، ما باید به واسطه این مرده ها دعا بکنیم. برای همین مشرکان 360 هیکل داشتند و بزرگترینش لات، منات، عزا بود. منات اهل طائف عبادت میکردند، عزای اهل مدینه، لات اهل مکه. سبحان الله. و این چنین مشرکایی که در زمان نوح علیه السلام آمده بود، اونها هم همین میگفتند که این آدم های صالحی که وفات کرده است، یعوق، ود و سواع و یغوث و یعوق و نصر، این 5 بت ها و هیکل های بزرگترینی که صنمی که اهل قوم حضرت نوح علیه السلام عبادت میکردند مشرک بودند. به خاطر این که میگفتند اینها آدم های صالح هستند، بین ما و بین الله اینها واسطه هستند، پسریدنیک هستند، اینها ما را در نزد الله شفاعت میکنند میگفتند و به همین واسطه مشرک شدند. الله سبحانه و تعالی در سوره یونس آیه 18 میگوید و یعبدون من دون الله ما لا یضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله. غیر الله را عبادت میکنند، اون چیزهای عبادت میکنند که به اونها نه ضرر میرساند نه منفعت میرساند و میگویند، مشرکان میگفتند که انا منها، یعنی چیزهایی که به غیر الله میپرستند ما در نزد الله شفاعت میکنند. و در سوره زمر هم الله سبحانه و تعالی خبر میده در آیه 3 که والذین اتخذوا من دونه اولیاء
ما نعبدهم الا لیقربونا الی الله زلفا. آنانی که بجز الله اولیای دیگری را به خود انتخاب کردند میگویند که ما اینها را عبادت نمیکنیم مگرم به خاطر اینکه ما را به نزد الله نزدیک بکنند. یعنی مشرکان قبر میپرستد، هیکل میپرستد، صنم میپرستد، وثن میپرستد و میگوید که ما خود این چیزهای مقصدام و پرستیدن خود این چیزها ما اینها را عبادت میکنیم تا که اینها ما به الله رساند. شما برادران و خواهران عزیزم، امروزه مشرکایی که هست به مشرکای قوم نوح یا که به مشرکایی که مشرک قریش بودند در زمان رسول اکرم صلی الله علیه و آله بودند قیاس کنید. مشرک رافضه هایی که امروز وجود دارد، رافضه 12 امامیه، اسماعیلیه، کرامتیه یا که نصیری یا که حوثی فرق ندارد، تمام نمود رافضه، یا که صوفی های قبوری و مشرکین یا که تمام باطنیه ها را شما این مشرکین را قیاس بکنید. اگر مشرکینی که در زمان پیامبر صلی الله علیه و سلم بودند و مشرکینی که در زمان نوح علیه السلام بودند اونها بگویند که ما الله خالق میگویم، الله رازق میگویم، الله مدبر میگویم، الله رب العالمین میگیم، الله نافع الضار میگیم، فقط ما عبادت بغیر الله انجام میدهیم تا که اینها ما را در نزد الله شفاعت بکنند. شفاعتگری ما در نزد الله همین مرده ها و آدمای صالحان بگویند. امروزه صوفی ها را ببینید که چیکار میکردی، رافضه ها رو اینها میگویند ما هم رافضه و صوفی را ببینید میگن که ما هم الله میگیم که خالق است، رازق است، مدبر است، اما میگن به نزد الله ما خودمون نزدیک شده نمیتونیم. بین ما و بین الله پسرندی باید وجود داشته باشد، واسطه باید باشد، وسیله رافضه ها بین خودشون و بین الله کی است؟ 12 امامیه، 12 امام، علی، حسن، حسین، علی ابن حسین، محمد ابن علی، جعفر، صادق. انا میخل میبراد میگویند که حتما به نزد الله باید به واسطه این 12 امام روی، 12 امام رو شفاعتگر خودت بدانی، بگویی که همین اعتقاد بکنی و دعا بکنی که همین 12 امام تو را شفاعت میکنن در نزد الله. سبحان الله. عیناً سخنی مشرکین قریش عرب و عیناً همون سخنی مشرکینی که در زمان نوح علیه السلام اومد، اونها هم همین میگفتند. اونها هم پیشوایان خود، صالحان خود را شفاعت کننده در نزد الله میدانستند. امروز رافضه هم میگد که امام های ما بیگناهان، اینها ما از اینها دعا طلب میکنیم، اینها ما را گوش میکنن، دعای ما را میدهند، قبول میکنند و انمین 12 امام ها در نزد الله ما شفاعت میکنند. ما اینها عبادت میکنیم تا که اینها ما به الله رسونند. به نزد الله ناممکن است که انسان بدون امام رود میگند و البته از همین جهت ما رافضه ها را میگیم که اینها یک فرقه مشرکی، یک فرقه کفر است. برای همین اینها مشرک کفر است. سبحان الله. از همین جهت شیخ الاسلام تیمیه گفتند هر کسی که رافضه را شناخت، فهمید، دانست، دید یک رافضه را که صحابه دشنام میدهد، علی رضی الله عنه اله میگد، یا که سبحان الله یک قرآن تحریف شده و دیگر چیزی کفریات را همراه میکند، تکفیر نکرد رافضه را، خودش کفر میشد. الله المستعان. پس صوفی هم ببینید، به صوفی ها نظر بکنید. صوفی ها هم میگن که الله خالق است، رازق است، مدبر است، رب العالمین است. عیناً سخنی همین مشرکا، سخنی یعنی مشرکی که در زمان پیامبر بود، انا همچنین اینا همه قبول میکند، اینا ما هم قبول میکنیم. اما جای مشکلی کجا است؟ می آیند میگن که اما ما به نزد الله راست خودمون رفته نمیتوانیم، باید به واسطه یک کس ریم. در نزد صوفی ها این کس کی است؟ اولیا. ما در فرقه شناسی، صوفی شناسی در 48 حلقه بیان کردیم که اونها به نهایت به خودشون اولیاهای زیاد دارند که به واسطه همون خودشون رو به الله نزدیک میکنند. مثلا عبدالقادر جیلانی، بدوی، طنطاوی و غیر از دیگر این علمای زیادشون است، بمانند جلال الدین رومی، بمانند سبحان الله ابن عربی، که اینها قریب این اولیای خود را به درجه ربوبیت آوردند. اینها قبر این اولیاهاشون را
عبادت میکنند و میگن که بین ما و بین الله انمین اولیاها هستند. این اولیاها ما شفاعت میکنند. پس انمین جا فهمیده میشود که صوفی ها، رافضه ها و هر کسانی که در همین مذهب هستند اینها فرقه های باطل هستند و توحید را خطا میفهمند و اینها طایفه های هستند که مخالف توحید هستند. اینها توحید را فقط یک قسم میدانند. توحید در نزد اینها فقط ربوبیت است. لا اله الا الله محمد رسول الله در نزد اینها لا نیست خالق بجز الله است. یعنی یک انسان بگوید که من میدانم که الله خالق است، الله رازق است، گوید تمام این مسلمان است. نماز نخواند هم، زکات ندهد هم، یگان کار نکند هم، شرک انجام دهد هم، الله و رسول دشنام دهد هم، این مسلمان حساب میشد. برای اینکه فقط اقرار کرد خالق. در نزد اینها قبر پرستی، در نزد اینها یعنی عبادت به غیر الله انجام دادن شرک نیست، برای اینکه اینها این عبادت نمیدانند. از همین جهت به غیر الله صرف میکنند. سبحان الله. و این چنین طائفه مشرکه دیگری وجود دارد. دیگری از طائفه ها هست که در بعض از جایهای توحید مشرک شده است. اینها کسانی هستند که اینها طائفه های هستند که میگویند که توحید فقط متعلق به دعا هست و به نماز است. یعنی این طائفه توحید ربوبیت قبول میکنند. طائفه که دوم طائفه است. این طائفه توحید ربوبیت قبول میکنند و توحید الوهیت هم قبول میکنند، اما توحید الوهیت کاملا قبول نمیکنند. توحید الوهیت میگن درون توحید الوهیت فقط توحید دعا و توحید نماز، یعنی دعای فقط از الله باید کرده شود میگن و نماز فقط به الله کرده شود. اما در دیگر مسائل سبحان الله توحید ترک میکنند. از همین جهت در نزد این طائفه شرک فقط خاص به قبر پرستی و بت پرستی هست. عبادت را فقط سبحان الله در همون دعا و صلات گفتند و شرک را هم فقط شرک قبر و شرک بت پرستی گفتند. و از توحید و از عبادت چی را بیرون کردند؟ یک جانبی خاص و مهمی عبادت که این حکم است. اینها گفتند حکم عبادت نیست. حکم کردن به حکم الله سبحانه و تعالی این عبادت نیست. هر کسی که به حکم الله عبادت میکنه، هر کسی که به حکم الله حکم میکرد هیچ عبادت این انجام نداده شده است. یا که حکم کردن به غیر حکم الله را هم نیز یعنی کفر و شرک ندانستند. یا که عبادت دیگر بگویم عبادت الموالا و المعاده، اینم گفتن عبادت نیست، اینم ترک کردند. برای اینکه اینها گفتن عبادت فقط دعا و نماز است. اما در مسئله به حکم الله حکم کردن، به محکمه الله مراجعت کردن، سبحان الله به خاطر الله موالات، به خاطر دین و توحید کردن و معادات به خاطر دین و توحید با مشرکین و کفار کردن، گفتند این عبادت نیست، فرقی ندارد. و این چنین از عبادت بیرون کردن پیرو شدن از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم را ما به شما بیان کردیم که هدی رسول الله صلی الله علیه و سلم اشهد ان محمد رسول الله، پیرو شدن به محمد صلی الله علیه و سلم این توحید متابعت است. یک نمود توحید است که ما باید یگانه به پیامبر صلی الله علیه و سلم پیرو بشویم، اتباع بکنیم. اما یک ایده آمدند و گفتند که یعنی به پیامبر صلی الله علیه و سلم پیرو شدن، امر و نهی پیامبر، حکم پیامبر، مراجعت کردن به محکمه‌ای که محکمه‌های شرعی باشد، طاعت به تشریع پیامبر صلی الله علیه و سلم، به حلال و حرام کرده پیامبر صلی الله علیه و سلم، به دین پیامبر صلی الله علیه و سلم، به احکامی که پیامبر حکم کردند، اینها عبادت نیست گفتند. پیرو شدن به پیامبر صلی الله علیه و سلم در این جانب عبادت نیست گفتند. فقط در جانب آداب به پیامبر پیروی میکنند. میگند پیامبر اخلاق خوب داشتند، پیامبر تبسم میکردند، پیامبر صدقه میدادند، ما این جانبش قبول میکنیم. پیامبر زیبا بودند، ما هم زیبا هستیم. پیامبر تبسم میکردند، تبسم میکنیم. پیامبر با آداب بودند، ما هم باید با آداب باشیم. پیامبر با زنهاشون خوب معامله میکردند، خوب معامله میکنیم. اما در مسئله حکم پیامبر چگونه حکم میکردند، در مسئله جهاد پیامبر صلی الله علیه و سلم چگونه جهاد میکردند، در مسئله معامله پیامبر صلی الله علیه و سلم با کفار، در مسئله طاعتی 100% پیامبر صلی الله علیه و سلم، در مسئله حلال و حرام و قانون، البته گفتن ما این عبادت نمیگیم، در این جانب پیرو نمیشیم. از همین جهت به حکم الله سبحانه و تعالی و رسولش
حکم نکردند و حکم الله و رسول را ترک کردند و حکم به غیر حکم الله سبحانه و تعالی نازل کرده حکم کردند و حکمشان از حکمهای برآورده مردم بود، حکمشان از دموکرات و از علمانی بود. سببش چی؟ سببش این است که گفتن حکم عبادت نیست. از همین جهت انکار کردن که حکم کردن به حکم غیر الله شریعت شود، یعنی شرک شود. و دعوا هم کردند و امروز هم دعوا میکنند. این خیلی انسان ها بسیار هستند که میگویند سبحان الله، هر کسی که به حکم غیر الله حکم میکند، هر کسی که الولا و البرا را ترک میکند، هر کسی که متابعت پیامبر صلی الله علیه و آله ترک میکند، هیچ مشکلی ندارد. این به توحید هیچ تعلق ندارد و ضدیت تعارض به توحید ندارد میگویند. اما دانید که اینها مخالفان توحید هستند و خودشون البته از اهل سنت هم میگیرن بعضیشون، اما از اهل سنت نیستند. این چرا اینها ببینید که مخالفت صریح و آشکار به قرآن کردند. الله سبحانه و تعالی در قرآن عظیم شان میگه سوره یوسف آیه 40 اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ان الحکم الا لله امر الا تعبدوا الا ایاه. حکم از جانب الله است و الله امر کرد که بجز الله کسی دیگری را عبادت نکنید، یعنی حکم کسی دیگری را تطبیق نکنید. پس این به چی دلالت میکند؟ این دلالت میکند که حکم کردن به حکم الله عبادت است. پس این عبادت رو هر کسی که به غیر الله انجام میدهد، یعنی به حکم غیر الله حکم میکند، این مشرک است. در سوره کهف الله سبحانه و تعالی آشکار در آیه 26 میگه ولا یشرک فی حکمه احد. در حکم به الله سبحانه و تعالی کسی را شریک قرار ندهید. پس هر کسی که به حکم غیر الله حکم میکند این مشرک میشود. شرکش هم در ربوبیت، هم در الوهیت و هم در اسما و صفات است. چه خیلی که ما بیان کردیم در حلقه گذشته. سبحان الله، چرا که حکم هم از ربوبیت است که الله حاکم است، حکم هم از الوهیت است که حکم کردن به حکم الله عبادت است، حکم از هم از اسما و صفات است که الله سبحانه و تعالی نامش و صفتش حکم حکیم حاکم است. الله المستعان. اما کسی بیاد بگوید که امروز زمان حکم کردن به حکم الله نیست و ما بغیر حکم الله میکنیم، حکم الله یعنی این به این زمانه درست نمیاد، این مشرک است، کافر است. هر کسی که همین طرفداری همین هست، البته اینها مخالفان توحید و اینها گرچند که خودشون بیخبرند، این عملشون انکار توحیدی چی است؟ انکار توحیدی حکم است و اقرار حکم غیر الله سبحانه و تعالی است که این عملشون شرک است. اگر میبینیم که از سبب جهل نفهمیده باشد البته میرسونیم، اما اگر یک طالب علم بیاید، اگر یک دیگری بیاید و به این دیده و دانسته طرفداری حکم بغیر ما انزل الله شود، بگوید که دموکراتی حق است، بگوید ما دموکراتی میخوایم، این مشرک میشود و مرتد میشود. سبحان الله. و الله سبحانه و تعالی در سوره توبه آیه 1 میگه اتخذوا احبارهم و رهبانهم اربابا من دون الله. یهود و نصارا چرا مشرک شدند؟ یهود نصارا را الله مشرک اعلام کرد. یکی از صفات‌های مشرکی اونها این بود که یکی از صفات‌های بدترین شرکی اونها این بود که یک چیز حلال بودنش میدونستند، حرام بودنش میدونستند که الله حرام کرده است و اینا الله حلال کرده است. اما عالمش بیاید، عالم‌های یهود بیاید، پیشواهای یهود بیاید حلال الله را حرام کند و حرام الله را حلال کند، مردم دیده و دونسته اطاعت میکردند، پیرو میشدند. امروز هم بسیار ما مسلمان ها دیده ایستادیم که بعضی از حزب‌ها، حزب مثلا نهضت اسلامی یا حزب‌های مثلا که در ترکیه وجود دارد یا در مالزی یا که دیگر حزب‌هایی که امروز وجود دارد، میگوید که ما مسلمانیم، ما اهل توحیدیم، ما اهل سنتیم، ما خیرخواه مسلمانیم، اما دموکراتی حلال گوید. ما دیده ایستادیم که این سخنش باطل است. اگر اطاعت کنیم ما مشرک میشویم. در اینجا شرک اطاعت است. ما باید انکار کنیم، ما باید فهمیم که این فرقه ها و این عقیده های باطل است. سبحان الله. الله سبحانه و تعالی در سوره آل عمران آیه 64 میگه الا نعبد الا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون الله. عبادت نکنیم بجز الله چیزی و کسی یا ذات دیگری را و به الله یگان چیزی را شریک قرار ندهیم و بعضی دیگرمون رو ارباب قرار ندیم، یعنی بعضی دیگرمون رو به خودش رب اله قرار ندید. یعنی وقتی که ما یک انسان رو اطاعت میکنیم در حالتی که وی انسان مخالف حکم الله، مخالف حلال کرده یا مخالف حرام الله یا مخالف امر و نهی الله سخن میکند، اطاعت میکنیم،
پس ما همون انسان رو به خودمون رب گرفتیم، اله گرفتیم. از همین جهت هر کسی که به انتخابات به پارلمان می رود، این قضیه معاصره هست. قضیه معاصره همین است که یعنی هر کسی که به انتخابات می رود برای انتخاب کردن پرزیدنت یا به انتخاب می رود برای انتخاب کردن پارلمانت، دپوتات های ناحیوی، دهاتی، ناحیوی، بگویم ولایتی و جمهوریوی، داند که به خودش ارباب اقرار کرده است، به خودش اله معبود گرفته است. یعنی رفته شما امضا مونده ایستادید، گفته ایستادید که من اقرار میکنم که یک انسان بجز الله رود و به ما قانونی درست خوب را برآورد. از همین جهت علما اشتراک کردن به این انتخابات رو میگن که این کفر است و شرک است، نروید. اما عامه مردم رو به خاطر رفتنشون یک بار همه اشون تکفیر نمیکنند. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه میگن که در این مسئله بعضی از علما خطا کردند و فتوا دادند، به خاطر مسئله مسعود گفتند و البته خطا کردند. این سخنشون البته 100% مخالف قرآن و سنت بود. بعضی مسلمان ها همینه گرفتند و سخنی حق نفهمیدند. یکم شبهه، یعنی مسئله شبهه دو شد. و مسئله دوم این است که این خفی شد، به مردم این نمود شرک اصلا هیچ کسی نفرستند. برای همین سومین حجت این که این شرک نو پیدا شده، این شرک در پیشتر نبود، در زمان قدیم نبود، اما امروز که به وجود آمد یک بار مردم عامه هیچ کسی حق نداره که تکفیر بکند. اما میگم که این عمل کفر است، این عمل شرک است. اما یک عمل کفر و شرک، یک عملی کفر و شرک همیشه واجب نیست که صاحبش رو کافر کند. بعضی حالت میشد که یک انسان به کفر واقع میشد، به شرک واقع میشد، اما یک بار وای مشرک یا کفر نمیگید. اگر شرک خفی باشد یا که شرک اکبر نباشد. بارک الله فیکم. یا که بگویم در حالت اکراه باشد. پس الله سبحانه و تعالی در سوره نساء 60 میگه که یریدون یتحکموا للطاغوت وقد امروا ان یکفروا به. بعضی از انسان ها خودشون مسلمان میگویند، مؤمن میگویند، ما موحد، از اهل سنت میگویند، ما خیرخواه مسلمان ها میگویند. و بعد از این چیکار میکنند؟ میخواهند که مراجعت به محکمه های کفری بکنند، مراجعت به محکمه های بغیر ما انزل الله بکنند، در حالتی که الله امر کرده بود به مؤمنین، مسلمین، موحدین که به محکمه ها، به حکم های طاغوتی، به حکم هایی که بغیر حکم الله هست و اینها طاغوت است، کفر ورزید. چگونه کفر می‌ورزید؟ اعتقاد کنید که این باطل است، ترک کنید، زباناً، عملاً، اعتقاداً دور شوید، در حالت استطاعت تغییر بدهید. بارک الله فیکم. پس برادرانم و خواهران عزیزم، الله سبحانه و تعالی در سوره انعام آیه 121 میگه و این اطعتموهم انکم لمشرکون، اگر شما اطاعت مشرکین را کردید و کافرین را کردید، یهود و نصارا و مشرکین اینها را کردید، بدانید که البته شما هم حتما مشرکید. سخن در اینجا در کدام مسئله می رود؟ یعنی یک کسی بیاید 100% اطاعت کسی دیگری را، اطاعت از مشرکین را بکند، اطاعت از یهود و نصارا را بکند، قاعده اونها را به سرش بگیرد، بمانندی لیبرالی، علمانی، دموکراتی، قانون‌هایی که 100% مخالف شریعت است، همونها را اقرار بکند، همونها را افضل داند، یا که همونها را مردم سالاری خوب اصلاحی همون زمانه داند، یا که همون اسلام داند، اعوذ بالله، حتما این مشرک است، شرک طاعت است. یا حکم بکند. الا له الخلق والامر، سوره اعراف آیه 54 الله میگه که آگاه باشید که حتما خلق از آن الله است و الله خالق است و امر هم از آن الله است. امر یعنی حکم هم از آن الله است و هیچ کسی حق ندارد که حکم بغیر حکم الله بکند. فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک. الله قسم به ذاتش میخورد که میگوید قسم به رب تو ای محمد که مؤمن نمیشوند تا همان زمانی که به حکم تو حکم بکنند. کسانی که به حکم غیر الله حکم میکنند، مراجعت به حکم های غیر الله و رسولش میکنند، اونها مؤمن نیستند. و الله سبحانه و تعالی آشکار میگه که ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئک هم الكافرون. هر کسی که به حکم غیر الله حکم میکنه اونها کافرون هستند. محمد ابن ابراهیم استاد شیخ ابن باز رحمه الله میگن که کلمه الکافرون وقتی که الف لام پیش اومد الکافرون شد، هم الکافرون شد، این دلالت به کفر اکبر میکند. اما مرجعه ها آمدند و گفتند که این کفر دون الکفر است و روایت ابن عباس آوردند. البته روایت ابن عباس اولا ضعیف است، اگر صحیح باشد هم ما میگوییم که این در قضیه معین است. یعنی یک آدم
حاکمی مسلمان باشد، به قرآن و سنت حکم بکند، دولتش 100% مسلمانی باشد و در یک یا دو قضیه به خاطر رشوه، به خاطر شهوت، به خاطر شهرت، به خاطر فرزندش اگر یک یا دو حکم رو به غیر حکم الله حکم کند و همون حکم حرام دانسته کند، در این حالت کفر نمیگیم. مثلا یک پاشای مسلمان ها، یک خلیفه مسلمان فرزندش دزدی کند، دست فرزندش نبرد، اما داند که این کارش حرام است، اینجا کافر نمیشود. اما یک کسی که مطلقاً به حکم غیر الله حکم کند، این کافر است. بارک الله فیکم. و این چنین طائفه الولا و البرا را از توحید بیرون کردند. گفتند ما توحید قبول میکنیم، توحید ربوبیت، توحید الوهیت، توحید اسما و صفات قبول میکنیم، اما الولا و البرا این کفر نیست، این یک چیز مستحب است. گفتند حالان که در نزد اهل سنت و الجماعت اصول ایمان 6 چیز است. یکمش توحید است. هر کسی که توحید نفهمید، نه آموخت، ندانست، عمل نکرد، کافر است، مسلمان ولی نشده است. دومش ترک شرک است. هر کسی که شرک ترک نکرد ولی ایمان ندارد. و سومش کفر به طاغوت است. و چهارمش الولا و البرا است. هر کسی که کفر به طاغوت ندارد و مسلمان نیست، ایمان ندارد. هر کسی که الولا و البرا ندارد، ایمان ندارد. هر کسی که با کفار موالات میکند، به ضد مسلمان ها، این کافر است، مسلمان نیست. این از توحید است. الولا و البرا از توحید است، از اصول ایمان است. اما بعضی ها آمدند و گفتند که ما دینام و اهل سنت است، توحید همه جاش قبول میکنیم، اما الولا و البرا نیست. از همین خاطر حکومت سعودی هم دفاع میکنند. یکی از همون کسانی که حکومتی که امروز مشکلی دارد و به کفر واقع شده است، در همین مسئله الولا و البرا حکومت سعودی، خیلی که شیخ ناصر الفهد و شیخ سبحان علی ابن الخضیر یا که شیخ حمود ابن عقل الشعیبی پیشنهاد کردند و این کتاب نوشته شد، التبیان فی کفر من اعان امریکان فی عراق و افغانستان، آشکار بیان کردن در مسئله حکم همون دولتی که امریکا را کمک کرد در عراق و افغانستان. در مسئله عراق و افغانستان یعنی به امریکا کی کمک کرد؟ دولت سعودی کمک کرد. یعنی الولا کرد به کی؟ به کفار. براءتش رو به کی کرد؟ به مسلمان ها کرد. برعکس کرد. این حکومت باید البرا را بر مؤمنین و مجاهدین میکرد، اما البرا را بر امریکا میکرد، اما برعکس کرد. مثلا سمالیات ها امریکا از اینجا خستند و مسلمان ها را زدند و این چنین میلیاردها دلار کمک کردند. اینها یعنی با همراهی یک بازیچه امریکا شدند و کمک کردند. از همین جهت علمای اهل سنت و جماعت این حکومت مرتدی و ردة گفتند. سبحان الله، سبحان الله. برای همین یک جمعیت های اهل بدعت هست که غلو کرده هستند. میگن که ما توحید ربوبیت، الوهیت، اسماء صفات قبول میکنیم، اما حکم قبول نمیکنیم. حکم کردن به حکم غیر ما انزل الله شرک نیست. حکم کردن به حکم الله این یک مستحب است، هیچ یعنی مشکلی ندارد. یا که الولا و البرا این مشکلی نیست. دانید که هر کسی که آشکار همین سخن میگوید از اهل توحید این کار میکند، کسی نباشد این مرتد است و مشرک میشد. سبحان الله. کسی که الولا و البرا این کار میکند، کسی که یا که میگوید که الولا کردن به کفار هیچ باکی ندارد، جایز است میگد. حکم کردن به حکم غیر ما انزل الله جایز است میگد. شرک نمیداند، این کفر میشد. از همین جهت خطرناک است. از همین جهت بسیار اهل بدعت هم به کفر واقع شدند. گرچند که یک بار ما اونها را مرتدین نگوییم، هم بسیاری اونها به کفر واقع شدند و بسیاری بعضی از اونها، بعضی از بزرگانش مرتد شده است. سبحان الله. از سبب اینکار کردن، از سبب فتوا دادن به اینکه یعنی ولا و دوستی کردن با کفار جایز است. بخصوص از جهمی ها بینی ها در مسئله کفار یا که صوفی ها یا که رافضه ها که اینها فرزندان یهود هستند. اینها گمان کردن که ممکن است که انسان موحد باشد، انسان مسلمان باشد، با وجودی که با کفار دوستی داشته باشد و با موحدین دشمنی داشته باشد. یک کسی که با موحدین دشمنی میکند و با کفار دوستی میکند، ناممکن است که وی مسلمان و مرتد است. شیخ الاسلام محمد بن عبد الوهاب در کتاب مفید المستفید فی حکم تارک التوحید ذکر میکنند و میگویند که هر کسی که دفاع از کفار میکند، دفاع از نظام کفار میکند، دفاع از حاکمان کفار میکند و به موحدین سنگ میزند، موحدین را طعنه میزند به خاطر تحقیق توحید، این مرتد است میگند. هر کسی که ناراضی است به شیخ الاسلام ابن تیمیه دلیلش، به شیخ الاسلام محمد بن وهاب دلیلش ذکر کند. و این طائفه مخالف صریح قرآن برآمدند. الله سبحانه و تعالی گفت ولو كانوا يؤمنون بالله
و النبی و ما انزل الیه ما اتخذوهم اولیاء. اگر اینها مؤمنی حقانی به الله می بودند و اینها مؤمنین به نبی می بودند و به آن چیزی که الله نازل کرد قرآن، اگر اینها ایمان آورده می بودند، هیچگاه کافران را دوست خود نمی گرفتند، هیچگاه یهود و نصارا را دوست نمی گرفتند، هیچگاه اطاعت قانون اونها نمی کردند، هیچگاه قانون اونها را ما اطاعت میکنیم نمی گفتند. سبحان الله. الله سبحانه و تعالی به منافقین عذاب دردناک را وعده میدهد و میگوید که الذین یتخذون الکافرین اولیاء. برای چی اینها منافق کفری اعتقاد داشتند؟ برای اینکه کافرها را دوستهای خود گرفتند. الله سبحانه و تعالی میگوید یا ایها الذین آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى اولیاء بعضهم اولیاء بعض و من یتولهم منکم فانه منهم. ای آنانی که ایمان آوردید یهود و نصارا را دوستهای خود نگیرید، بلکه اونها بعضشون دوستهای بعضی دیگرشون هستند، شما دوستی اونها نیستید، اونها را دوست خود نگیرید. پس بدونید که و من یتولهم منکم، هر یک نفر از شما ای مسلمان ها به خودش دوستی را اجازت بدهد با یهود و نصارا را به خودش دوست بگیرد، داند که خودش از جمله اونها است، یعنی کافر شده است. در این آیه الله سبحانه و تعالی آشکار هر کسی که موالات به یهود و نصارا و مشرکین میکند اونها را چی گفته شده است؟ تکفیر کرده، کافر گفته شده است. الله سبحانه و تعالی میگوید لا يتخذ المؤمنون الكافرين اولیاء من دون المؤمنین. مؤمنین همون شخصانی هستند که کافرها را دوستهای خود بجز مؤمنین نمیگیرند، یعنی مؤمنین ها را ترک کرده کافرها را دوست نمیگیرند. و هر کسی که همین کار را میکند از جانب الله هیچ چیزی را پیدا نمیکند، یعنی الله اونا کمک نمیکنه، نصرت نمیده، اینها نجات نمیبرد. و در سوره مجادله آیه 22 الله سبحانه و تعالی میگوید لا تجد قوما یؤمنون بالله واليوم الاخر ودون من حاد الله ورسوله. یافت نمی شود یک قومی که مؤمن به الله و به روز قیامت باشد و باز به دشمنان الله و رسولش دوستی بکند. این چنین قومی وجود ندارد. هر کسی که به دشمنان الله دوستی میکند این مؤمن نیست. هر کسی که دشمنان الله را دوست میگیرد این مؤمن نیست. الله میگه یا ایها الذین لا تتخذوا عدوی و عدوکم اولیاء. ای آنانی که ایمان آوردید دشمنان من و دشمنان خودتان را به دوستی اختیار نکنید، قانونهای اونها را انتخاب نکنید، توحید را ترک نکنید، اهل توحید را رد نکنید. پس اینها کسانی هستند که توحید را جزئش را قبول میکنند و جزئی دیگرش را قبول نمیکنند. اینها گمان کردند که توحید فقط نماز است و دعا هست، اما توحید حکم، اما توحیدی که تعلق به کفر بالطاغوت دارد که بدون کفر بالطاغوت و بدون الولا و البرا توحید به وجود آمدنش ناممکن است، اینها اقرار نمیکنند. یا متابعت پیامبر صلی الله علیه و سلم از تمام حکمش، عملش، اخلاقش. بارک الله فیکم. با همین